ایران اینترنشنال در یک مطلب عجیب از طالع‌بینی و رمالی و اینجور چیزها خبر کار میکنه. پیشبینی ایلاید آشکین، اختربین ترکیه‌ای، از سقوط بالگردی که به کشته شدن ابراهیم رئیسی رئیس دولت در جمهوری اسلامی ایران منجر شد، جنجال و هیجانش فراوانی در شبکه‌های اجتماعی برانگیخته. این خبریه که ایران اینترنشنال کار کرده و به نوعی رمالی رو وارد دنیای خبر کرده. اون میاد از یک زن ترک به نام آشکین که به دلیل پیشبینی‌های دقیقش از جمله سقوط هواپیماها و رویدادهای سیاسی شناخته میشه. تحولات بزرگی رو برای ایران پیشبینی و تاریخ دقیق درگذشت ابراهیم رئیسی رو به عنوان تاریخ مهم اعلام کرده بوده. این فاجعه است در یک نوع خبررسانی که بر این اساس شکل بگیره. در دهه 70 ما یادمونه که مثلا پیشبینی زلزله‌ای در تهران شده بود و شهر خالی میشد و حتی توی خاطرات هاشمی رفسنجانی هم هست، خاطرات او، کتابش، که شهر خالی شده بوده بر اثر اون پیش بینی یک زلزله شناس، در واقع باز اخترشناس چینی فکر میکنم. حالا خبر رو ایران اینترنشنال رسما آورده و کار کرده و یه جور خرافه رو داره تو خبر میاره. شما اگه بگردید حتی تو کاربرای ایرانی هم میتونید پیدا کنید که افرادی قبلا نوشتن که مثلا خواب دیدم اتفاقی شبیه اتفاق جنگل ارسباران و سقوط هلیکوپتر میفته. اما خب این که شما بیاین خبر علمی کار کنید به عنوان اخترشناس مطرحش کنید، خب به نظر من فاجعه است. ایران اینترنشنال می‌نویسه که اون روز 13 آوریل 2024، کمی بیش از یک ماه قبل از سانحه سقوط بالگرد، در توییتی نوشت: پرده برای ایران پس از 29 آوریل به ویژه حوالی 19 می بالا خواهد رفت. دستور کار واقعی برای آن زمان است. خب این میشه زمانی که ایران درگیر مناقشات خاورمیانه بوده. ایران با اسرائیل در حال، در واقع، اون رفت و برگشت‌های سیاسی بوده که کری می‌خوندیم درشون و به نوعی پیش‌بینی این مسئله اصلا سخت نیست که یک چیز گنگی رو بگید که 2 ماه دیگه بالا خواهد رفت. به هر حال همین الان میشه درباره تاریخ‌های مختلفی در آینده این حرف رو زد. اما مسخره‌تر از همش این که میاد و میگه که ایران اینترنشنال می‌نویسه دقت پیش‌بینی‌های آشکین، به ویژه مشخص بودن تاریخ‌های مربوط به آن، بحث‌های شدیدی رو برانگیخته و شهرت او را به عنوان یک پیشگو در میان پیروانش و نیز کسانی که در کار او تردید دارند افزایش داده است. چه گارانتی هم میکنه ایران اینترنشنال این قضیه رو برامون؟ پیش‌بینی‌های قبلی شامل نتایج انتخابات ریاست جمهوری 2023 ترکیه میشد. بر میزان اعتبار پیش‌بینی‌های اخیرش افزوده است. اه، یه جوری برخورد میکنه که مثلا توی رسانه‌های ورزشی موقع جام جهانی میان مثلا گربه هست که پیش بینی میکنه، نمیدونم فلان، میری شما دربند و درکه و فرهزاد اونجا مثلا یه دونه مرغ عشق هستش که فال میگیره. ولی خب اونها بر سرگرمی اوکی، خبر ورزشی حالا مهم نیست، ولی در خبر سیاسی، خبر به این مهمی میاد و چنین موضوعی رو مطرح میکنه. به نظر من که یک جور فاجعه خبریه. علی نیری هم یکی از دانشمندان ایرانی نوشته که هرچی میگذره درجه اعتبار این رسانه ضد ایرانی بیشتر آشکار میشه. حالا دیگه رسما مبلغ طالع‌بینی و رمالی شدند. آینه تمام عیار جمهوری یا جهل و جنون و اینا. دوستان عزیز، باور کنید 5 تا 10 دقیقه جلوی دوربین رفتن و شهوت دیده شدن ارزش اون رو نداره که به این بی‌اعتباران اعتبار بدید. زئوس هم رفته آمار روزنامه‌ای که ایشون توش کار میکنه و خبرها به نقل از اونا رو درآورده. که روزنامه خب شکل و سر و وضع حرفه‌ای نداره. روزنامه سوپر خبر اسمش، سوپر خبر که اصلا جز روزنامه اصلی ترکیه نیست، و اینستاگرامش که هم در واقع پست و بستن که فالوور جمع کنن، همین که اصلا کلا 100 نفر، 100 خورده نفر فالوور بیشتر نداشته. خبر رو فقط هم ایران اینترنشنال کار نکرده، ایندیپندنت فارسی هم کار کرده و کلا وضعیت رسانه‌های ایرانی رو نشون میده که چه خبره الان. بریم سراغ خبر بعدی که ساعتی پیش اتفاق افتاده. اونم درباره درگیری در لندنه. چون دارم در واقع امروز صبح زود ثبت میکنم و شما کمتر از 1 ساعت دیگه قاعدتا این خبر رو میبینین، میتونم خبرهای داغ‌تری رو با شما در میون بذارم که دیشب که خواب بودیم به نوعی دونستنش لازم شده. یه خبر اختصاصی کار کردن.
درباره اینکه یک مراسمی داشته توی لندن برگزار می‌شده برای ام، عزاداری نسبت به اتفاقایی که افتاده. بزرگداشت گرامی داشته ابراهیم رئیسی در لندن. بعد یک عده‌ای رفتن اونجا شادی کردن و یک عده دیگه‌ای رفتن اونا رو کتک زدن ظاهرا و درگیری پیش اومده و 4 نفر مجروح شدن، به بیمارستان رفتن. حالا هم پلیس متروپولیتن عکس‌های افرادی رو که ضارب بودن منتشر کرده، خواستار معرفی شده، هم ویدیوهاشون در اومده و هم البته خب صدمه جانی وارد نشده این وسط، اما این ویدیوها حالا فریم عکس آدم‌ها توش اسکرین میگیرن و منتشر میکنن. یکی از افرادی هم که منتشر کرده این تصویرها رو، درگیری ها رو، نازنین بنیادیه که خواستار شناسایی اون افراد شده. فعلا عکس 2 نفر منتشر شده که در واقع خواستار این شدن که اونا رو پیگیری کنن، بفهمن. یه عکس سوم هم هست که معلوم نیست البته اون همون فرد یکی از اون 2 نفره یا فرق میکنه. گویا جایی هم که برگزار می‌شده اسم جاییه که به اسم دیوان الکفیله، محلی که مال شورای علما و مراکز اسلامی بریتانیاست و مراسم توی اونجا برگزار می‌شده. خب بریم سراغ بحث‌های دیگه خودمون. خواننده قدیمی نسرین یه خبری توی اینستاگرامش داده که از منابع دیگه هم سایت‌های دیگه هم هستن که اکانت‌های مربوط به اخبار ماهواره‌ای تاییدش کردن. اونم اینه که نوشته شبکه منوتو طبق خبر دقیقی که دارند یا با همین اسم یا با اسم جدیدی از تیر ماه دوباره فعالیت خودش رو آغاز میکنه. بهراد کیان یک یوتیوبری که هر روز درباره این موضوعات اینجوری مطلب مینویسه گفته که کیوان عباسی مدیر این شبکه تلویزیونی گفته بود که در 1-2 سال اول تبلیغ و آگهی میگرفتیم، برای مثال از سامسونگ، که در سالهای بعد ادامه همکاری با منوتو ندادند و بعد از این فرایند هم شبکه به ضرردهی میرسه. اون میگه که شما که توی این همه سال نتونستید بحث مالی رو درست کنید، چطوری به یک باره ممکنه درستش کرده باشید؟ این معلوم میکنه که بودجه شما برخلاف ادعای خودتان مبتنی بر آگهی صرف نبوده. از نهادهای بودجه به شما تزریق میشده که حالا مدتی متوقف شده بود. تحلیلش رو هم من میگویم. این حرفای براکیانه. به دلیل افزایش تنش میان اسرائیل و نیروهای حماس و اینکه ممکنه ایران و اسرائیل در ماه‌های آینده وارد تنش میان مدت بشند، اسرائیل تصمیم گرفته بود بودجه برخی رسانه‌ها را که به آنها می‌پرداخت یا حذف کنه یا کاهش بده. ایران اینترنشنال بودجه اسرائیل خودش را از دست داده بود ولی عربستان رو داشت. طبیعی بود از هزینه‌های جانبی خودش باید می‌گذشت. برای مثال اضافه میکنه که پنتاگون هم بودجهش رو برای مناطق کاهش داده بود. اخبار دقیقی از طرف خودش داره منتشر میکنه و میگه که اینکه 8 تیر انتخابات ریاست جمهوری مرتبط با بازگشت مناطق و اینکه مناطق قصد فضاسازی جدیدی در جامعه ایران داره. اون میگه عزیزان بگذارید من خیال شما رو راحت کنم. شما برای اینکه بتونید تغییر مثبتی بدید باید جامعه رو بشناسید. عزیزان منظورش مناطقی است. چیزی که من از ایران اینترنشنال یا از عناصر منوتو در فضای مجازی میبینم این است که هنوز تصورشان از جامعه ایران افرادی هستش که زیر پستاشون کامنت میذارن، شناخت غلطی دارند و محتوای اشتباهی هم تولید و عرضه میکنند و به همین خاطر در بحرانها شکست میخورند. درست مثل مراسم تشییع جنازه. او به سینا ولی الله و دلقک بازیهاش در شبکه‌های اجتماعی میپردازه. سینا ولی الله البته توی ام بی سی پرشیاست و ماجرای دختری به نام بنفشه که گفته بود لخ میشم، که راجع به این بنفشه هم توی دیروز پیروز البته من یک ویدئویی منتشر کردم و توش به این مسئله هم اشاره کردم. و اینکه دانسته یا نادانسته در حال دامن زدن به این مسئله هستند. اون این رفتارها رو مدیریت شده از طرف نفوذی ها میدونه. ایران اینترنشنال یا منوتو دارد برای یک طبقه ای از شمال شهرنشین ها، افرادی که سبک زندگی خاصی از مردم را میپسندند، محتوا تولید میکند و سایر مردم را نادیده گرفته و داره در همه بزنگاه‌ها شکست میخوره. در 1401 شکست خورد. او از کسی نقل میکنه که مطمئنه همه کسانی که حمام پرانی را درست کردند مربوط بودند به سایبری ها. اما من میگویم که خیلی از اینها افرادی بودند که جوان و نوجوانان تأثیر گرفته از پخش تصویرهایشان در تلویزیون ها بودند. اینا نقل قول. او میگه که جمهوری اسلامی دارد از فضای درگذشت آقای رئیسی استفاده میکند، با صدا و سیما و رسانه‌های رسمی سعی میکنه احساسات رو تا انتخابات 8 تیر زنده نگه داره که شخصی شبیه به رئیس جمهور بشه. به محض اینکه شبکه‌ای به نام منوتو یا شبکه دیگری از طرف همون افراد تأسیس شد، از اونا بپرسید از کجا آورده ای. تا وقتی که روی کاغذ نشون ندادن که سند هزینه و درآمدش از کجاست باور نکنید.
الگوی این کارم معرفی میکنه، میگه فردوسی پور در برنامه 90 در 10-15 سال پیش این کارو کرد و اعتماد به دست آورد. البته خب اون تلویزیون دولتیه و خب قاعدتا از مالیات مردم، از پرداخت روی قبض برق و همه اینها هم هزینهش در میاد تلویزیون دولتی. از اون طرف خبر جای دیگه هم نقل شده. ستلایت لاست نیوز یک رسانه ایه که تا آخرین روز تیر ماه گفته قرار تلویزیون من و تو تا اون موقع برگرده بر طبق منابع خودشون که توی ماهواره یوتلسات داشتن این خبر رو منتشر کردن. میگه که درست در جای سابق خودش در ماهواره یوتلسات، نامش مشخص نیست فقط در یوتلسات یا شبکه‌های ماهواره دیگه، یعنی روی ماهواره‌های دیگه هم پخش میشه یا نه، ولی هاتبرد هم ظاهرا هست. انحصاری در یوتلسات وجود نداره و میتونه جاهای دیگه هم باشه، مثل اکسپرس و ترکمان عالم. کانال های یوتیوبی سرگرمی و جنجالی و اینا هم یه سری نقل قول از امید خیلی تجریشی نقل کردن توی این ماجرا که گفته بوده و وعده داده و با کنایه گفته بوده که به وقتش اعلام میکنیم. امیر علی هم ظاهرا جایی در اینستاگرام گفته ما همچنان هستیم و فعالیت داریم و امیدواریم خودمون هر چه زودتر خبر خوبه رو به شما بدیم. خب هنوز ما هیچ خبر رسمی تایید شده‌ای وجود نداره که از برگشتن من و تو حکایت کنه، اما این خبرها خودش ممکنه علاوه فنی اون پشت قضیه‌ای باشه که خب به زودی توی ویدیوهای بعدی دربارش بیشتر صحبت خواهیم کرد. اما به نظر میرسه بعد از 4 ماه فکر میکنم از تعطیلی من و تو، اگر بخوایم که فرض کنیم که این برند قرار زنده بمونه، کم کم دیگه باید پیداش بشه. یه هفته پیش نمیشد با قاطعیت گفت که محمد رسولوف در کن شرکت میکنه و خبرها هم از تلاش برای حضور نداشتن این فیلم جدید شکایت داشت. فشارهایی به عوامل فیلم، اما حالا دیشب اون در حال قدم زدن در جشنواره کن دیده شد. با گلشیفته فراهانی روی فرش قرمز رفت، عکس 2 تا از بازیگراش که در ایران هستند، سهیلا گلستانی و میساق، رو دست گرفت و اولین نقد هم درباره این فیلم منتشر شده. محمد حقیقت نوشته که در قسمت‌های اول بسیاری از صحنه‌ها در فضای بسته با دیالوگ‌های گاهی طولانی می‌گذره که چندان نیازی به این همه دیالوگ‌های توضیحی نبود. فیلم به ماجرای گم شدن اسلحه یک قاضی حکومتی می‌پردازه که افراد خانواده شامل همسر و 2 دختر خودش رو مسئول اون میدونه. بعداً در فضای مجازی مردم این قاضی رو به خاطر احکامی که صادر کرده افشا می‌کنند و آدرس خونش در فضای مجازی لو میره. اون فوری خانواده رو به شهرستانی کویری میبره. رفته رفته رفتاری خشن با 2 دختر و خانمش در پیش گرفته و اونها رو عملا تحت بازجویی و فشار قرار داده و همسر و یکی از دخترانش رو زندانی میکنه. اما مقاومت دختر کوچیک در برابر وی سرانجام راه رو برای گریز اونها فراهم کرده و بعد از فرار به خرابه های اطراف و رو در رویی دختر کوچک با پدر اتفاقی میفته. توی تیتراژ پایانی مجموعه‌ای از کلیپ‌های جنبش مهسا دیده میشه. فیلم اگرچه در بیشتر صحنه‌ها موفق عمل میکنه، اما به نظر خیلی کشدار و گاه حوصله سر بره که میتونست با یک مونتاژ بیشتر هوشمندانه ریتم بهتری به خودش بگیره. یادآوری میشه که اولین نمایش عمومی این فیلم با حضور رسولوف دیشب برگزار شده و حالا پیش بینی میشه که بعد از تشویق‌های زیادی هم که کردن، به خبری هم که هست تصویری که اون خواهان پایان استبداد شد و درباره همکارانش در ایران صحبت کرد، حالا ممکنه که امشب جایزه جشنواره کن رو ببره که در اون صورت تو ویدیوی بعدی من میتونم درباره اخبارش باهاتون صحبت کنم و واکنش ها و نقد ها و همه این. با توجه به که این نقد هم توی رسانه ایرانی به نام سینما چاپ شده، باید هنوز کمی منتظر باشیم ببینیم ماجرا چیه و آیا واقعا فیلم اثری کشدار و خسته کننده و اینا هست یا نه. امشب یا فردا ویدئوی بعدی رو حاوی خبر احیانا گرفتن جایزه جشنواره کن منتشر میکنم و اصلا بعیدم نیست، واقعا به نظرم احتمالش خیلی زیاده با توجه به اینکه خودش رو رسوند به اونجا، سالها در جشنواره شرکت نمیتونست بکنه و حالا جایزه‌ای بگیره که با بایکوت رسانه‌های داخلی هم تا حدودی روبرو بشه. تابلوهایی از سهراب سپهری، بهمن محسس، ایران درودی و خیلی های دیگه که کلکسیون فرح پهلویه در نمایشگاهی در پاریس به نمایش درآمده. اون بعد از اینکه 45 سال در نمایشگاه‌ها حضور داشت و گاهی بدون اطلاع افراد ظاهرا آثار اونا رو می‌خریده، حالا مجموعه شخصیش رو به نمایش گذاشته. یک بنیادی به نام خودش تأسیس کرده و این نمایشگاه از سوی اون بنیاد که ظاهرا توی پرتغال هم ثبت شده برگزار شده. گفته هزاران کتاب در آمریکا
و آثار زیادی برای او فرستادن و چون به این نتیجه رسید که بچه‌هاش نمیتونن اونا رو نگه دارن، بنیادی برای نگهداری و نمایش اونا تأسیس کرده. در مجموع خبرها به سمت اخبار انتخاباتی هم داره میره. از درگیری‌های تیم هوادار احمدی‌نژاد و آمن سادات ذبیح‌پور و اینها که بگذریم و شایعاتی که دارن میندازن و افشاگری‌هایی که علیه هم میکنند، خبرهایی هست که میگه امروز ام، علی لاریجانی اعلام کاندیداتوری میکنه، یا دیروز رفته و دیداری داشته با افرادی واسطه هایی که به او چراغ سبز برای حضور در انتخابات رو نشون دادن. از اون طرف به عنوان نیروهای دولت فعلی یا دولت قبلی، محمد مخبر که خب اسمش بود همیشه، حالا محمد مهدی اسماعیلی هم که وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامیه، ام، به عنوان ادامه دهنده گفتمان دولت مردمی و انقلابی مطرح شده. اون خبری که مثلا ستاره سینما منتشر کرده، میگه وزیری که در دوره او شاهد رونق اقتصاد هنر و رکوردشکنی فروش سینما، بیشترین آمار رفع توقیف فیلم و کمترین توقیف فیلم، بیشترین آزادی بیان و عدم توفیق مطبوعات، بیشترین مجوز کتاب، بیشترین اجرای صحنه‌ای و فروش تئاتر بوده. این نشون میده که خب پس یک مقداری هم هوادار رسانه‌ای هستش که احتمالاً این موضوع رو آسان‌تر میکنه برای کاندیداتوریش. از طرف دیگه بحثی از روحانی نیست، بحث انصاری بیشتر داره مطرح میشه به عنوان کاندیدای اصلاح طلبان. محسن رضایی خب یک اعلام آمادگی ضمنی ازش شنیده شده، اما هنوز مشخص نیست چه کسانی کاندیدا خواهند بود. بحث جلیلی به عنوان رسانه احتمالاً یک فردی که حالا جلیلی یا زاکانی به عنوان کاندیداهای جدی‌تر تندرو یا رادیکال، حالا محمد مخبر و اسماعیلی این وسط، بحث شاید جهانگیری، شاید دیگران مطرحه، اما هنوز زوده برای قضاوت و به نظر میرسه تازه از امروز این رقابت ها شروع خواهد شد. من با شما در میون میذارم، هم توی کانال تلگرام در طول روز، کانال تلگرام که آدرسش این پایین هست، و هم توی ویدیوهای بعدی. هوا هم روشن شده، من دیگه کم کم برای ویدیو رو آپلود کنم براتون که شما ببینید. مرسی، تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.